سلام خدمت همراهان کانال هوش ترید. امروز در خدمتتون هستیم، نه با یک جلسه آموزشی بلکه با یک جلسه تحلیلی و قراره با توجه به اتفاقات اخیر و قیمت دلار شاخص کل و شاخص هموزن رو با هم یک تحلیل و بررسی داشته باشیم و ببینیم که بورس تهران به چه جهتی میخواد حرکت کنه. تاریخ امروز 18/1/1403. ممنون میشم قبل از هر چیزی کانال رو سابسکرایب کنید و اگر احساس میکنید که مطالب این کانال میتونه به درد دیگر دوستانتون هم بخوره، ویدیوهای این کانال رو با دیگر دوستانتون به اشتراک بذارید و با لایک و کامنتاتون به هم انرژی بدید. بریم روی مانیتور و ببینیم که شاخص کل در حال حاضر در چه وضعیتی قرار داره. خب همونجور که در اول داریم میبینیم الان شاخص کل در یک کانال صعودی قرار داره. البته ناگفته نمونه الگوها توی بورس تهران به قشنگی بازارهای مثل فارکس و کریپتو نیستش و الان همونجور که ببینید این هنوز نتونسته بیاد این سقف رو تاچ کنه و بعد بگیم به سمت پایین حرکت کنه، ولی کن چیزی که داره به ما نمایش میده احتمالاً یک کانال صعودی داریم ما اینجا. حالا ما یه ذره این کانال رو با تخفیف میتونیم بگیم که یک کانال صعودی داریم. خب اگر نگاه کنیم با توجه به شرایطی که داریم میبینیم الان قیمت به سقف کانال برخورد کرده، به ما کندل تایید داده و ما میتونیم این احتمال رو بدیم که قیمت تا کف کانال حرکت کنه و بعد دوباره در این قسمت اگر به ما کندل تایید داد به سقف کانال مجدد حرکت کنه. چیزی که داره نشون میده میشه گفت که در اصل روندهای صعودی قدرتمندتر از روندهای نزولیه. تو حالا بازه کوتاه مدت داریم الان این قضیه رو بررسی میکنیم. الان شما اینجا نگاه کنید، اینجا ما یه روند صعودی داشتیم، چقدر پرقدرت اومده بالا، میتونم بگم تو 7 تا کندل اومده بالا. حالا روند نزولیمون رو نگاه کنید، توی تقریبا 10 تا کندل ریخته و اینجا باز به همین شکل نگاه کنید روند صعودی ما با 3-4 تا کندل به سمت بالا حرکت کرده. پس این نشونه رو ما داریم که روندهای صعودی ما قوی تر از روندهای نزولی مونه. پس میتونیم بگیم که در کل ما در یک روند صعودی قرار داریم. خب من اینا رو پاک کنم و اگر آموزش کانال های موازی رو دیده باشید گفتیم که ما تو کانال های صعودی دوست داریم که کانالمون از کف شکسته بشه. البته که تو بورس تهران ما همیشه دوست داریم از سقف شکسته بشه، ولی خب اگر این کانال الان از کف برای ما شکسته بشه شاخص احتمالاً تا قیمت های 1850 رو مجدد ببینه و اگر که به سمت کف برخورد کنه و دوباره به سمت بالا حرکت کنه و از سقف شکسته شه میتونه عددهای 2,500,000 رو باز ببینیم. چیزهایی که الان گفتم همه روندهای کوتاه مدت و احتمالایی هستش که میتونه توی بازار اتفاق بیفته، ولی اگر بخوایم یه ذره بلند مدت تر به این قضیه نگاه کنیم باید اینجوری بگیم که خب ما 2 تا احتمال داریم توی بازار. یک این که ما الان احتمالی که خودم بیشتر قبولش دارم اینه، احتمال شماره 1 این بگیم موج شماره 1 2 3 4 و اینجا موج 4 ما به پایان رسیده و ما در اینجا وارد موج 5 شدیم و موج 5 مون احتمال داره تا عددهای من اینو پاکش کنم تا عددهای 2,500,000
2560 و 2580 به سمت بالا حرکت کنه و یه احتمال دیگه هم وجود داره که بیاد تا عددهای 2960 و 2940 حرکت کنه. احتمال دومی که میتونم بدم اینه که اصلا کلن این حرکت موج شماره 1 اون باشه و این حرکت موج شماره 2 باشه که انتهاش اگه بخوایم حساب کنیم باید بیاد رو عددهای 1890 بشینه و موج شماره 3 مون میتونه بره عددهای 2980 و 2930 رو ببینه و بعد دوباره از اونجا یه اصلاحی بده به این سطح و بعد به سمت بالا حرکت کنه و بره عدد 3200 رو ببینه که البته من خودم با این احتمال زیاد موافق نیستم و بیشتر با احتمال شماره 1 موافقم که حالا یه بار دیگه این شماره 1 رو با هم ببینیم و بگم که چرا حالا با این بیشتر موافقم. توی احتمال شماره 1 یه سری موارد هست که آدم رو دو به شک میکنه و اون اینه که اینجا اگه موج 1 اون باشه موج 2 مون خیلی موج 1 مون رو اصلاح داده و یه ذره اینجا این ما رو دو به شک میکنه که آیا این موج شماری درسته یا نه. ولی از بابت اینکه موج 2 مون با موج 4 مون یکی هستش، خب این به ما میتونه این احتمال رو بده که پس این موج شماری یه موج شماری درسته. پس ما میتونیم احتمال عددهای 2580 و حتی 2960 رو برای موج 5 مون بدیم. و باز پیشبینی‌های دیگه‌ای هم که میشه کرد اینه که ما اینجا در تایم ویکلی یک کفی داشتیم که به خیلی پرقدرت تثبیت شده و به سمت بالا حرکت کرده و بعد از اینکه قیمت مجدد به این سطح برخورد کرده خیلی پرقدرت به سمت بالا باز حرکت کرده و میتونیم بگیم که این سطح برای ما یک سطح مهمی به حساب میاد. حالا من سطحش رو یه ذره بهتر مشخص کنم و همونجور که میبینید اینجا قیمت بعد از اینکه برگشته به این سطح دوباره خیلی پرقدرت به سمت بالا حرکت کرده. حالا یه دیدگاه دیگه هم که هستش میتونیم اصلا اینجا رو کانال در نظر نگیریم و بگیم این یک خط رونده. اینجا ما منتظر برخورد سوم هستیم و همونجور که میدونیم توی خط روندها برخورد سوم یکی از مهمترین برخورد هاست و قیمت در زمانی که به اینجا برخورد بکنه این احتمال میدم که خیلی پرقدرت به سمت عدد 2560 و 2580 حرکت کنه و در اینجا موج 5 ما به پایان برسه و بعد از اون ما دوباره باید یک تحلیل جدید رو داشته باشیم و اگر این سطح برای ما شکسته شد میتونیم این احتمال رو بدیم که موج 5 مون میتونه توی عددهای 2960 و 2940 به پایان برسه. بریم تایم دیلیش هم نگاه کنیم ببینیم آیا همین الگو تو دیلی هم به همین خوشگلی معلومه. و همونجور که داریم میبینیم توی تایم دیلی هم ما باز اینجا در یک کانال سودی قرار داریم که تقریبا به سقف کانال نزدیک شدیم. کندل قدرتمند نزولی برای ما زده شده و این احتمال وجود داره که ما تا کف کانال بیایم و مجدد به سمت بالا حرکت کنیم. و اگر بخوایم به صورت کوتاه مدت به بازار نگاه کنیم میتونیم بگیم که احتمالاً تا عددهای 200 قیمت ریزشی باشه و بعد از اون دوباره قیمت وارد فاز صعودی بشه. خب بریم شاخص هموزنم یک نگاهی بهش بندازیم. و اما شاخص هموزن بخوام در اول بهش نگاه کنیم بیایم بهش نگاه خیلی ساده
و پرایس اکشنی داشته باشیم. و اون نگاه چیه؟ ما اینجا یه حرکت شارپ داشتیم، اینجا تبدیل شدیم به روند. ما حالا اینو گوشش مدادمون اینجا، خب اینجا وارد یک روند شدیم، اینجا خط روند برای ما شکسته شده و اومدیم به اول چنلمون برخورد کردیم و از اینجا احتمال داره که وارد یک رنج بشیم و از همینجا قیمت به سمت پایین حرکت کنه و تا کف این رنج برای ما حرکت کنه و بعد در اینجا دوباره قیمت حالا کندل تایید بده و به سمت بالا حرکت کنه. خب این شد احتمال اول و روند کوتاه مدت بازار. خب من اینا رو پاکشون کنم. خب در اینجا باز همونجوری که داریم میبینیم ما یه 1 2 3 4 5 داریم که اینجا میتونیم بگیم که موج 4مون به پایان رسیده و ما داریم وارد موج 5 میشیم. پس اینجا الان ما یک نقطه مشترک بین شاخص هموزن و شاخص کل پیدا کردیم. پس اینجا که من گفتم اون تحلیل اولی رو من بیشتر قبول دارم، یکی از دلایلش اینه که اینجا ما باز دوباره تو شاخص هموزنم وارد موج 5 شدیم و اگر نگاه کنیم میبینیم که این حرکت شاخص هموزن خیلی قشنگتر از شاخص کل بوده. اینجا ما موج شماره 1 رو داریم، اینجا موج شماره 2 رو داریم. موج شماره 2 مون تقریبا اومده 60% موج شماره 1 مون رو اصلاح کرده و بعد موج شماره 3 رو داریم که میتونیم بگیم موج شماره 2 و موج شماره 4 مون با هم شباهت خیلی زیادی دارن و این نکته برای ما توی موج شماری و امواج الیوت بسیار مهمه که موج شماره 2 و موج شماره 4 شباهت زیادی به هم دیگه داشته باشن و بعد در اینجا میتونیم بگیم که موج شماره 4 به پایان رسیده چون که قیمت اومده بالای آخرین سقف من کلوز داده و این احتمال وجود داره که موج 5مون تا عددهای 10 و 97.23 ادامه داشته باشه. پس اینم شد تحلیل شاخص هموزن. یه نکته رو در همینجا بگم، ما در کانال هوش ترید بعد از گذروندن دوره پرایس اکشن و اوردر بلاک ها آموزش موج شماری امواج و استفاده از فیبوناچی ها رو به صورت خیلی حرفه‌ای آموزش میدیم و تابلوخوانی و فیلتر نویسی بورس تهران هم در آموزش های کانال هوش ترید داریم که به ترتیب بعد از آشنا شدن با مباحث تکنیکالی میریم سراغ آشنایی با مباحثی که حالا سهام‌های مختلف رو بتونیم پیدا کنیم، ببینیم آیا ارزش خرید دارن یا ندارن. برای همینه که میگم کانال رو سابسکرایب داشته باشید و با ما همراه باشید تا که خیلی پله به پله با هم جلو بریم و در نهایت شما به یک معامله‌گر تبدیل بشید. خب بریم سراغ بحث خودمون و پس اینجا ما یه نقطه مشترک بین شاخص هموزن و شاخص کل پیدا کردیم که جفتشون به احتمال زیاد در شروع موج 5 باشن و تمام این ریزش ها میتونه برای ما فرصتی باشه تا بتونیم سهام های خوب رو جدا کنیم و همراه بازار باشیم. بریم توی شاخص کل. من یه نکته ایمون توی شاخص کل که یادم رفت بهتون بگم، یه نکته ای که باید نگاه کنیم اونم اینه که شباهت بین این دوتا نقطه است. اینجا نگاه کنید، این ریزش شما داشتیم، یه حالت کانال تقریبا بالا زدیم و بعد دوباره به سمت بالا حرکت کردیم.
دوباره ما تو همینجا همین اتفاق برامون داره میفته که احتمالاً بعد از پایین زدن این قسمت ما باید اینجا یه بار پایین بزنیم، دوباره یک حرکت به سمت بالا داشته باشیم. خب اگر حالا بخوایم بازار رو یه ذره به سبک فارکسی نگاه کنیم، ما میتونیم به این شکلم به این قضیه نگاه کنیم. ما در اینجا یک حرکت صعودی داشتیم، اینجا ما یه اصلاحی داشتیم و بعد دوباره احتمالاً به سمت بالا حرکت کنیم و تا عددهای ببینیم چند، همون عدد 3,200 یعنی اون احتمال دومیو که من میدم، مثلا اون احتمال باز این اتفاق بیفته که حالا بخوام فارکسی نگاه کنیم بگیم که اینجا لگ اول استراحت، دوباره لگ دوم، و اینم یه احتمال دیگه ای که باز برای بلند مدت میشه بهش نگاه کرد. ولی در اول نگاهی که ما داریم و بهترین حالتی که ما میتونیم بررسی کنیم، بهتر زیاد رویا پردازانه به قضیه نگاه نکنیم. اینه که ما اینجا یک کانال داریم، این کانال دوباره به کف کانال میایم برخورد میکنیم و دوباره به عددهای 2500 و 2580 میرسیم و یا شاید به عددهای 2960 برسیم و این شد تمام احتمالایی که ما تا این لحظه میتونیم روی شاخص بورس داشته باشیم. ناگفته نمونه تمام چیزهایی که من در اینجا گفتم نظر شخصی منه و شما میتونید خودتون برید روی نمودار و تمام این نکات رو بررسی کنید. و اما در آخر باز ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب کنید و با لایک و کامنتاتون به هم انرژی بدید. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.